الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. به ما سوال دادن که ذکری بعد نماز را با تمام نمودهایش به ما ذکر بکنید. بارک الله فیکم. ما چندین بار بیان کردیم که ذکر بعد از نماز، البته بعد از تمام کردن نماز فرض ذکر کردن، این موافق سنت است. بارک الله فیکم. و ذکر این است که بعد از اینکه انسان نماز فرض را تمام میکند، استغفر الله استغفر الله استغفر الله اللهم انت السلام و منك السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. و بعد از این لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير را 10 بار میگوید. و بعد از این دعاهایی که آمده است به مانند اللهم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، الله به من کمکم کن که تا تو را ذکر کنم و تو را شکر کنم و عبادتم با حسن و زیبا تمام بشود. یا که به مانند دعای اللهم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد، الله هیچ منع کننده نیست آن چیزی را که تو دادی و آن چیزی را که تو منع کردی هیچ کس داده نمیتواند. یا که دعای دیگری اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن شر فتنة المحياء والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال، الله من به تو پناه میبرم از عذاب قبر و عذاب جهنم یعنی دوزخ و از فتنه مسیح دجال و از فتنه زندگی و وفات کردن و از فتنه مسیح دجال. مسیح دجال یعنی دجال. و بعد از این به تسبیح گفتن شروع میکند. تسبیح یعنی سبحان الله و بعد از این الحمدلله و بعد از این الله اکبر. البته ذکری که به سبحان الله الحمدلله الله اکبر آمده است به 6 نمود آمده است. نمود اول این ذکر 33 بار سبحان الله گفتن، 33 بار الحمدلله گفتن، 33 بار الله اکبر گفتن که هر سهش 99 بار می شود. و در آخر لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير را گفتن که با این 100 بار می شود. که این نمود ذکر به نهایت ذکر معروف است که اکثر مردم و اکثر امت اسلام این نمود تسبیح و تمحید و تکبیر گفتن را می دانند. و دلیلش حدیث ابو هریره رضی الله عنه است که از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم روایت می کنند که در صحیح مسلم در کتاب مساجد این حدیث آمده است. حدیث یعنی حدیث است: من سبح الله في دبر كل صلاة 33 وحمد الله 33 وكبر الله 33 فتلك 99 وقال تمام 100 لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. هر کسی که بعد از تمام شدن نماز یا که بعد از عقب هر یک نمازش 33 بار سبحان الله بگوید، 33 بار الحمدلله بگوید، 33 بار الله اکبر بگوید که هر سهش 99 بار می شود. و در آخر که 100 بار برای رقم 100 رسیدن لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير را بگوید، تمام خطاهایش بخشیده می شود اگر چنده که مثل کفک بحر باشد. و این حدیث دلالت می کند که 33 بار الحمدلله، 33 بار سبحان الله، 33 بار الحمدلله، 33 بار الله اکبر گفتن بعد از هر یک نماز اجر ثواب زیاد دارد و این سنت رسول الله، سنت قولی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است که با قولشون بیان کردند، یعنی با سخنشون. کفک بحر به نهایت کفک زیاد است. وقتی که انسان به نزد بحر رفته است می‌بیند که کفک به نهایت زیاد دارد. گناه انسان وقتی که به مانند این کفک‌ها زیاد باشد هم الله سبحانه و تعالی
بعد از این ذکرها خواهد بخشید. و صفت دومی یا که نمود دومی تسبیح کردن بعد از نماز این 33 بار سبحان الله گفتن، 33 بار الحمدلله گفتن، 34 بار الله اکبر گفتن که هر سیش 100 بار می شود. نمود اول هر سیش 99 بار می شد، اما نمود دوم هر سیش 100 بار می شود. دلیل حدیث کعب ابن عجره رضی الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: معقبات لا يخيب قائلهن أو فاعلهن دبر كل صلاة مكتوبة 33 تسبيحة و33 تحميدة و34 تكبيرة. و این حدیث هم در کتاب صحیح مسلم آمده است، حدیث صحیح است. و معنای حدیث این است که هر کسی که بعد از عقب هر یک نمازهای فرضی 33 بار سبحان الله بگوید، 33 بار الحمدلله بگوید و 34 بار الله اکبر بگوید، لا یخیب قائلهن، یعنی با هیچ یک ضرر و خسارت و بدی گرفتار نخواهد شد. عموما این حدیث دلالت میکند که 33 و 34 بار در آخر الله اکبر گفته می شود. و نمودی سومی تسبیح تمحید و تکبیر گفتن بعد از نماز این هر سهش را یک باره میگوید 33 بار، به مانند اینکه سبحان الله والحمد لله الله اکبر، سبحان الله والحمد لله والله اکبر، سبحان الله والحمد لله والله اکبر گویان هر سهش را جمع گویان در یک حالت جمع ذکر میکنید که در آخر 33 بار میشد، یعنی 33 بار در حالت جمع ذکر میکنید. و این نمود هم از حدیث ابو هریره رضی الله عنه روایت شده است که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بیان میکنند که بعد از عقب نماز کسی بگوید که 33 بار و 33 بار سبحان الله و الحمد لله و الله اکبر، هر سهش را 33 بار در یک حالت جمع کرده بگوید، جایز است. که این حدیث هم در بخاری و مسلم، یعنی حدیث متفق علیه، ذکر شده است. حدیث از ابی هریره است که میگویند جاء الفقراء الى النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا ذهب اهل الدثور من الاموال بالدرجات العلى والنعيم المقيم. فقیرانی که در زمان رسول اکرم صلی الله علیه و سلم زندگی میکردند، قنبغلان به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم آمدند و گفتند که یا رسول الله، آنانی که غنی هستند، پول و مال دارند، درجه های بالا را نصیب می شوند و به نعمت های بسیار خوب سزاوار می گردند. یصلون کما نصلی، انسان های باز نماز می خوانند مثل که ما نماز می خوانیم. یصومون کما نصوم، روزه می گیرند چخیلی که ما روزه می گیریم. و لهم فضل من اموال یحجون بها و یعتمرون و یجاهدون و یتصدقون، و این چونین از ما زیادی اونها فضل دارند، از پولهایشان حج میکنند و از پولهایشان عمره میکنند و جهاد میکنند و صدقه میدهند. یعنی فقیرها به رسول الله شکایت کردند که به سبب این که پول مال ندارند، اونها از بایها در فضل و در جمع کردن ثواب عقب ماندند، چرا که پولدارها حج میروند، عمره میروند، جهاد میکنند با پولشان و صدقه میکنند، اما ما میگن هیچی نمیکنیم. و هر عملی که ما میکنیم، نمازی که ما میخونیم، روزی که ما میداریم، بایها هم روزه و نماز میکنند مثل ما. اما رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند آیا به شما یک عملی را خبر دهم که اگر این عمل را انجام دادید از همه پیش خواهید شد و به شما هیچ کس برابر نخواهد شد تا اینکه این عمل را انجام بدهد؟ گفتند که 33 بار یا که سبحان الله والحمد لله والله اکبر را 33 بار ذکر بکنید.
ابو هریره میگویند که در بین ما اختلاف شد، بعضی مردم گفتن که 33 بار سبحان الله میگیم، بعضیشون گفتن که 33 بار الحمدلله، 33 بار الله اکبر. و به نزد رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بازگشتیم که رسول الله گفت سبحان الله والحمدلله والله اکبر را جمع کنان بگوید تا اینکه 33 بار شود. و این حدیث دلالت میکند که سبحان الله والحمدلله والله اکبر، سبحان الله والحمدلله والله اکبر گویان 33 بار میگوید. و این حدیث متفق علیه است و این نمودی سومی تسبیح کردن بود. اما صفت چهارمی سبحان الله والحمدلله الله اکبر گفتن 10 باری گفتن این کلمه هاست. 10 بار سبحان الله، 10 بار الحمدلله، 10 بار الله اکبر. و دلیلش از ابی هریره رضی الله عنه است که میگویند قالوا یا رسول الله ذهب اهل الدثور بالدرجات والنعيم المقیم. حدیثی که پیشتر بیان کردیم، اهل فقیرها به نزد رسول الله صلی الله علیه و آله آمدند شکایت کردند و رسول الله تعلیم دادند که بعد از هر یک عقب نماز فرضی 10 بار سبحان الله بگوید، 10 بار الحمدلله بگوید، 10 بار الله اکبر بگوید. پس این دلالت میکند که 10 بار گفتنش هم سنت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم سنت قولی است و در صحیح بخاری این حدیث روایت شده است، باب دعا بعد نماز، باب دعا بعد صلات ذکر شده. و صفت پنجمی سبحان الله والحمدلله والله اکبر ذکر کردن، این 25 باری ذکر کردن هر یک این کلمه هاست. 25 بار سبحان الله گفتن، 25 بار الحمدلله گفتن، 25 بار الله اکبر گفتن و 25 بار لا اله الا الله گفتن، یا که در آخر لا اله الا الله گفتن وحده لا شریک له. که این حدیث از زید بن ثابت رضی الله عنه روایت شده است که میگویند امروا ان يسبحوا دبر كل صلاة 33 ويحمدوا 33 ويكبروا 34. فأتي رجل من الأنصار في منامه فقيل له أمركم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تسبحوا دبر كل صلاة 33 وتحمدوا 33 وتكبروا 34؟ قال نعم. قال فاجعلوها 25 واجعلوا فيها التهليل. فلما أصبح أتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له فقال اجعلوها كذلك. این حدیث در سنن نسائی ذکر شده است و شیخ البانی رحمه الله این حدیث را هم صحیح می‌داند. معنای حدیث اینچنین عموم این است که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به گفته یکی از صحابگان که 25 باری را گویا که خواب دیده است موافق شدند و 25 بار تسبیح کردن و الحمدلله گفتن و الله اکبر گفتن را بعد از نماز جایز دانستند. بارک الله فیکم. صفت ششمی این نمودی سبحان الله الحمدلله الله اکبر، این 11 بار گفتن هر یک این ذکر بعد از نماز فرضی می باشد. دلیل حدیث ابو هریره رضی الله عنه است که قول ابی صالح یکی از دیگران را ذکر می کند که باز به همون حدیث فقیرانی که به نزد رسول اکرم صلی الله علیه و سلم آمده بودند دوام همون حدیث است که در بعض از روایت ها رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به این قنبغلان گفتند که 11 بار سبحان الله، 11 بار الحمدلله، 11 بار الله اکبر بگوید، همه اش 33 بار می شود. پس این حدیث در صحیح مسلم در کتاب مساجد باب استحباب و ذکر بعد نماز و صفتی ذکر شده است. بارک الله فیکم. و بعد از این که این ذکر را تمام میکند لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدیر را میگوید و آیت الکرسی را میخواند و بعد از آیت الکرسی اگر صبح باشد و نماز بامداد باشد و فجر باشد 3 بار سوره اخلاص و 3 بار سوره موعظتین را تلاوت میکند و اگر شام باشد 3 بار سوره اخلاص و 3 بار موعظتین را تلاوت میکند. اما اگر ظهر پیشین عصر شام ظهر پیشین عصر و خفتن باشد یک باری سوره اخلاص و قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس را ذکر میکند و با همین ذکر تمام است. بارک الله فیکم. ذکر بعد از نماز با همین تمام است. عموما مسئله که ما در اینجا خواستیم ذکر کنیم این صفتی تسبیح کردن بود که نمود اول 33 بار
کردن این تسبیح ها بود. نمود دوم 33 بار 33 بار 34 بار بود. نمود سوم همه اش را در یک حالتی 33 بار ذکر میکنید، سبحان الله والحمد لله والله اکبر، سبحان الله والحمد لله والله اکبر گویان. و نمود چهارم 10 باری گفتن تسبیح بود. نمود پنجم 25 باری گفتن تسبیح ها بود. و نمود ششم 11 بار گفتن این ذکرها بود. بارک الله فیکم. و وقتی که این موضوع را گوش کردید و از این سنت های رسول اکرم صلی الله علیه و سلم با خبر شدید، البته شما به همه این سنت ها عمل کنید، نه تنها به یک نمودش. چرا که علما میگویند هر کسی که فقط به یک نمود این ذکر عمل میکند و دیگرانش را ترک میکند، رفته رفته گویا که این ذکر، یک نمود ذکر عادت میشود و هیبتش و لذتش از دلش بیرون میشد. برای همین در بعضی حالت 11 بار، در حالت 10 بار و در بعضی حالت 25 بار و در بعضی حالت 33 بار و در بعضی حالت 34 بار رو ذکر کنید. بارک الله فیکم. با همین صحبت رو با آخر میرسانیم. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب